سلام دوستای نازنین، امید که جور و صحتمند و سلامت باشین. در هر جای هستین بله لبایشون خنده باشه و همیشه خوشحال زندگی تر کنین. دوستای نازنین، دوستای گل موجود هستیم در تابش برند که در اینجا لباس های هزارگی داره و بسیار بهترین دیزاین ها داره که شما میتونین خریداری کنین و کدیم مود روز کسته برای خود کالاها جور کنین و تابش برند در خدمت شما است. شما میتونین که تابش برند اول کنین و هر رقم فرمایش سفارشی که داشته باشین تابش برند بلدشون بسیار در قیمت مناسب بلدشون جور مونه و در دسترسشون قرار میدین. ناگفته نمونه کسایی که در بین هزار تاون یا کویت شهر زندگی مونه تابش برند موجود است در نگین سیتی سنتر، یعنی در نگین مارکت واقع کرانی رود که شما در اینجا دکان سیل کده میتونین و هر دیزاینی که شما تو خدین سفارش دیده میتونین و همچنان شما آردر کده میتونین در بسیار بهترین قیمت و مناسب ترین قیمت. دوستایی که وایس آف هزاره نیوز را لایک و سابسکرایب نکرده شما میتونین که لایک سابسکرایب کنین و بٹن زنگوله را دین تا که هر ویدیو از ما هر برنامه از ما در سری وقت بلدشون برسن. و بازم دوستا بگم شما میتونین روی در روی کالاهای هزارگیر تو خنین که بسیار بهترین دیزاین داره و بسیار بهترین کلرها است در مختلف دوخت و مختلف دیزاین ها. دیگه دوستا شما میتونین که از اینجا خریداری کنین و هر لباسی که شما خوش دارین شوق دارین شما میتونین که از اینجا خریداری کنین و در آقای تابش فون کنین بلی واتساپ روی واتساپ شما میتونین که کمیونیکیت کنین رابطه کنین و هر رقم آردری که شما داشته باشین میتونین که از اینجا خریداری کنین برای از خود و برای دوستای خود برای فامیلای یقدر از مو باشین تا آخر و تا آخر مورد بیننده باشین که بهترین دیزاین های کالا در اینجا موجود است و شما تو خدا میتونید بیننده باشین.